فریده عذر میخوام. خودت که میدونی به خاطر این قضیه خیلی استرس دارم. باید یه راهی پیدا کنیم، وگرنه اسکندر خودشو برای ازدواج با جانان آماده میکنه. فریده نگران نباش رحیم، فقط به من اعتماد کن. اسم تو همون موقع به ذهنم اومد، اما فکر کردم جانان چطور واکنش نشون میده، واسه همین اسم اسکندر آوردم. تو باید یکم صبر کنی، بهت قول میدم جانان مال تو میشه.